4 نفر دست فروش بکنن تا این گرمی. بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان عزیز، سلام براتان برسه. به این گزارش ویژه ما خوش آمدین. قبل از همه و از همه امروز در کابل بلندترین درجه حرارت است. یعنی در اینمی سال جاری به پیشی نبوده. 36 درجه در کابل گرمی است. گرمی طاقت فرسا. اما ای که در کشور ما با این اقتصاد ضعیف که داریم ناگزیر هستیم هر روز از خانه برایم بسم الله گفته پشت یک لقمه نان حلال به خانواده خود. اگر باران باشه، اگر برف باشه، اگر گرمی باشه، یعنی هر حالتی که باشه ناگزیر هستیم که به خاطر زندگی تلاش بکنیم یک لقمه نان حلال پیدا بکنیم. یک تعداد که کارهای خوب دارن در دفترها در زیر سیاه ششتگی هستن. خدا زیاد بتیشه، اونا مشکل ندارن. یک تعداد دیگه که از خانه میبراین از ناگزیری، از مجبوری، یک کراچی در دستشان است باربری میکنن یا دستفروش سر سرک هستن. میاین در اهمی هفته که استاد شده نمیشه در زیرش در زمین حتی میشینن در هفته و داغ سوزان تا ای که یک چاره و پرده شد، یک چاره پیدا شد. امروز ما متفاوت از دیگر گزارش ها خواستم که بگویم کار کردن در هوای گرم یعنی چی رقم کار کردن. ببینیم زور، قوت، شیمه و ببینیم که پیدا کردن رزق روزی حلال و پیدا کردن یک لقمه نان حلال هم آسان نیست. باز از یگان راه دیگه پیدا بکنیم بسیار ساده است. به حد گرمی است که اینم یخن قاب میچسبه در شکم کن به این حد و اندازه. یک موضوع دوم ای که خیلی از دوستا امی سیرایی دهن چمن حضوری را برای ما گفتن که اصلا امی طرف نبینی. چندین بار ما گزارش داشتیم از چندین قسمتش دورتر طرف شاشهید گفته، اما به خاطر از این که او قسمت ها را گفتن کمی نزدیکتر باشه که ما ببینیم درست منطقه را. همینجا که استاد هستم اینجا سیرایی دهن چمن حضوری است. مستقیم سرک موترایی که میای از طرف ارزان قیمت، بادخاک، شینه، کارتینا و تپه کارتینا. دست راستم سمت اگر امکان داره پیش بیا، اگر نداره خیر باز تصویر جداگانه ببینن. این قسمت اگر میبینین مستقیم به مکریان کونه و تپه نادرخان و این قسمت ها وصل شده. این سرک که شما میبینین می طرف. این خوب سعی کنین که باز نگوین درست برای من نشان نداد. و قسمت ها گفتم که سرک رفت آمد سمت کارتینا. و موضوع دیگه ای که 3 سال زیادتر شد از تغییر نظام و از اون وقت که کونه فروشی شکل گرفت در اینجا تا به همین لحظه که ما شما گپ میزنیم. آیا یه قسم دوام داره یا که جمعش کنن یک روز دیگر؟ چقدر کونه فروشی؟ مردم مجبور شود هر چیز خدا بیاره سودا کنن. یا از یک طرف برای یک تعداد فایده میرسن. به هر صورت خدا کنه زیاد گلیم از گرمی نبوده باشه، چیزی که رضای پروردگار است. اما سخت است که زندگی را به مشکل بسازی و در یک وقت. طرفای شما چقدر گرمی است؟ بازی را در پایین ویدیو با ما شریک بسازید. آنچه که میبینید. 4 بغل کابل ما سر میخوریم. دروازه شبکش خوب شمال می لگه.
از آلمان آمدین؟ بله. یعنی تو روز نیست که میگیری؟ باید یک تاکس کتی ما بگیری. حال تو عملت از پاچه خوردن یا شوقی میخوری؟ و کسی که میخره چی میگه؟ ما از ایران آمدیم، از پاکستان آمدیم، بیچاره هستم. اولین گپای ما با اینمی آدم شروع میکنم. به خاطر که کدام سایوان، کدام چپری، کدام چیزی نیست که در سرش سایان باشه. دینمی هفته و طرق اینمی جای نک فروشی میکنه. من تو چکتا. سلام ماشین. خیر سیاد کده اقلاری دل من الحمدلله. خیر سه. خیر بخیری. کارونه خدا. شکر دل الحمدلله گزاره کی. من خیر سه. الله دې نوم در اتوای ما افسر. عزیز الله ده. عزیز الله. د مرور ود سوال سویدین کې هم دل د سندراشي بازار کې وتاق لري. خانو اصلی د کنری. اصلي د ګونر یم دل د مسافری. دلته مسافری او تاق لري. وتاق لري. کورنۍ دلته دا که هلته. کورنۍ هلته ده. قماندان هلته ده. هو غلطه ده. قماندان قرکیږي نه. دا ولی بقاریږي چې غریبی راشي ډیر راضي ډیر وخت راضي. دا ډیر وخت نه تیر کله میش کله څلوي ورځې کله دوه میاشتې کله دوه هفتې بس غریبۍ دا ګوري چې زر غریبي راشي بس زر چې لږ وخت پکې ولګي بیا په قلا راځي بازارونه ښه به گزاره کېږي زر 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 راځي الحمدلله صحیح ته ډیر یو شجاع سړی یې الحمدلله چې په دې داغ هفتهو کې کار کوي. بس دا مجبوري بده بلا ده خلک څنګه وایي چې مجبوري واده ورېدار کار کېږي او بل چې په صحت روغې واده ورېد غرمه او ګرمي او یخني غریب دپاره دا یو منتر نه ورکوي صحیح اورې یک کسی که زحمت بکشه نه یک کسی که زحمت بکشه خداوندی را میبینه. بهشک میبینه بر از او یک چیز بالاخره میده. میته خداوند تو نیست که باز دست خالی بره شام. انشالله اطمینان دارم خداوند یک دکان چیز بده. بشک. در یک دانه آینه چند برات فایده میمونه؟ در یک دانه مختلف است. در یک دانه 10 روپیه پیدا میشه، 20 روپیه پیدا میشه، 30 روپیه میشه، 50 روپیه میشه. اینک تفاوت میکنه، فرق میکنه، جنسیت کیفیت فرق داره. یعنی که با اونمو 10 روپیه و 20 روپیه در اینمی هفته و سوزان هستی که تا دیگر یک چیز شود. خدا مهربان است 300 پیدا میشه. بشک خدا مهربان است. اگر امی کار نکنی کس دیگه برات میتاته. مجبور است که بس گدایگری کنیم، گدایگری که به یه جوانی کنیم خب شرم است. خدا ما شما را از اون نجات بده. آمین. یک تعداد بسیار تنبلی میکنه. والله گند زیاد است جمعه سر کراچی میشورم میگه با کار آمده مو با گدایگری شیشته. در سر کراچی نقشیشته. نقشیشته میگه ما با کار آمده. تا بال چند کار کردی؟ شکر است 800 روپیه کردم. 800 کار. دا 800 یک دو نیم صد 300 میمانه شکر است. خدا زیاد کنه. آمین. بخیر باشید. این من چند دقیقه که نمیشه هستم امروز گرمی هم زیاد است واقعا که امروز زیاد گرمی بود. گرمی خواهم چند روز شد که خیلی گرمی است. سبام میگن زیاد گرمی است. برو خداوند مهربان است. مقصد زود پیش قماندان برو. خب دیر نرو. صحیح دیر نمیرو خدا خوش باشید. من آدمایی که کار میکنه را زیاد دوست دارم. خیر خوشم میاد خانه کچون قصه دیگر خوش من به من خوش میاد کس که زحمت میشه کس یک کار میکنه سر زحمت میکشه نه یک کار خدا پیش میبره من خیلی خوش میشم گرچه غریب باشه خب مقصد بس زور دست خود کار میبره حلال 5 روپیه باشه 100 روپیه باشه خیر با عزت باشید با امان خدا اینه بیا که یک کم بیشتر بریم. السلام علیکم. صد خوب است. بخیر است. جانم که جور است. فامیلا دوستا همه که خوب است. بزن او یخه. بزن دیگه که با خدا می. بگی دیگه تو بخو بعد من میخورم. بگی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سعادت خوب است. جانم که جور است. بگی دیگه او بگی. امی یک دقیقه دیگه دل و جگر ما در گرفته. او ناخواسته مراد است. اما تو راست. شکر ها بیا میگه زیر چادی بیا که زوف میکنی بیا این که دمیجه دقیقه قصه کنیم باز ما میرم این طرف هم استاد شما می طرف ما گفتم دمی یک دفعه نخواد از ایبانم اگر یک ذره یخ بود خلاصه امروز بسیار گرمی است بسیار گرمی است واقعا من دم قدر روز هم تو گرمی رو ندیده بودم والا ما اسد از ما اسد امی گرمی زور شدید زور باور است اینمی که خلاص شود دیگه فکر میکنم که دیگه باز ما رو هم خلاص میکنه ما رو هم خلاص میکنه زمستان باز سردی می باشه و دیگه وقت گرمی
وقتی اخیر که از بارانه نشدنی هوا گرم است باران در این روزا در 20 روز نشده هوا بسیار گرم شده یک باران همین رقم است حال هر حالت که باشه خود ناگزیر است کار کنیم به زندگی دیگه مجبور کار ایمت خو باید از دست نتادم بشک ایمت خو بیشتر رکشا دیدم از خودت است نه؟ رکشا. بیشتر اونموج یک نظر دیدم گفتی میبینم گزارشایت گفتم برو یه آدم خوشخوی است بسیار خوب برنامه شما است شما بسیار یک تجربه داری نام خدا و برنامه شما را ما بسیار گوش میکنیم بسیار یک خوب برنامه دار از این تلویزیون آریانا از این کلی تان بسیار دوست داریم و برنامه تام میشنم و خودت ما میگم که بسیار تجربه داری نام خدا کمت نکنه بخیر باشی کوچک نوازی میکنیم همین که گزارشای ما را میبینه اونمو کتک است بسیار چرا شما را کلی ما دوست داریم برنامه شما بخیر باشی همین موترک خودت رکشاست آقا موتر است دیگه کار موتر میکنه کار موتر میکنه دیگه روزا مال او خو نه به سی ضرورت داره نه دیگه چهار طرفش باز یک رقم یک شمال میزنه که یادر این سر آدم دروازه شبکش خوب شمال میلگه هر کاندیشن اگه دروازهش بسته باشه چی دروازه با دوب میشه هوا گرم میشه سواری با دک میاره نه که دروازه شبکش تو خوب شمال در حرکت کی بسیار کدام لینا رو کار میکنی لینا نمی کارتینا و جاده و نمی دانی چمن منار شاشه دی سر حالا کرای رکشا چند شد در بس دیگه 50 ما 100 ما 80 ما 70 مختلف لینی نمیری در بستی میری لینی اگه پیدا شوم صحیح است کدام مشکل نداره خب مطلب در بس زیاد است خدا زیاد بتید یعنی که در گرمی ها سر تو تاثیر نمیکنه شمال داری و در حرکت خوب شمال میخوره یک نفر هم حداقل هست که بیادر در موتر ما گرم در رکشا گرم نمیه به خاطر که دروازه نداره یکم تا شوقی میشانه بگه در رکشا که هست موتر که بیشه دروازه کل باز زیادی چی میشنی در رکشا که دروازه نباشه بسیار خوب شمال میلگه و باز این موترهای دیگه که میشینی خدا راستی جوش میکنی جوش هم یا یک ذره اقتصادی هم میه تاکسی یک جای چی میبره باز یک کم میگیره پیسه برو کس کار نمانی قربان سرت یا خوب زنده باش تشکر بسیار قربان سرت با مان خدا چی کردی برادر از این شکر مردم میخوره یا نمیخوره اول لیمو بدی یا شکر یا مکسش میکنی میکس میکنیم و شکر هم میدیم برش داخلش باز لیمو میدیم برش داخلش باز لیمو میدی که دش لیمو میکس میشه گرمی شورده گرمی شورده یعنی کاکا را زیاد گرمی کاکا بیا که اول شکر بتمد بیا دیگه نه خب باز نگویی که میمون نمیکنیم کس را ها داره باشده بیست از چی؟ اون شکر اون شکر گلاس داره پام از 20 پام از هر کس قاعده پیسه کسی که پیسه نداره از باز پیسه هم نمیگیریم خوش باشی نه برای تو سایه داری دلم جمع زنده باشی خیر دلم جمع بخیر باشی خدا کنه اینا یکی از اونمو آدمایی که السلام علیکم صد خوب چیل دارین لنگ در لنگت نمیماند این هفته یاد دست گفته بودم که چقدر شعرها را من کلم اینا میگردم ببین 4 بغل کابل ما سر میخوریم راستی هم به خدا چند جای دیگه هم سر خورده بودیم نه والا حتما دیگه سر هم میخوریم اگر تا میشاو که نان میخورم صبح میخیزه که نمیفهمه چی خورده خب بازم خوب است خوشحال حاله خوب است یفیز جان نامت یادم رفته نام خواجه صاحب عبدالرازق موجود سرک گمرک یک رو مصاحبه کردم بدی خواجه صاحب عبدالرازق برفاک موتر پیاده بگرد سودا کن این امتر است این امروز کجا و کجا را گشتی باش که اونجا یک 4 تا تنبله که میبینه اونو را تنبلایشه بر از اونها که کمک خدا تکان بده ما دیگه فکر کو که از سرک نو که شروع کردیم این سرک اولش شهید شد قلاچه بن نثار اینجا را گشتیم من حال دیگه پس طرف پل محمود خان دوره میزنیم دیگه تو طرف باز باید جور مونده خوبه شکر گرمی خوبه شکر است یک کلاه پیکدار یک چیز دستماله که حداقل یک چیز جور کردی والا این همه کردیم که یک ذره یک از این هفته و می لبریمو نجات بیافته دیگه همه خدا چیز میز کار کردیم شکر است ما از 4 نفر تنبل چی گفتاری داری که میگن که باش بعد 10 بجه از خواب میخیزن 11 بجه والا ما همو گپ پیشنگیم که در سرک نگوتم اگر زن باشه کوشش کنه یک کار پیش ببره هم خوب میشه اگر مرد باشه پیش ببره هم خوب میشه
کوشش خوب چیز است. در کارت برکت. خیر برو کس کار ببینید. نمانی. برو قربانتان. قربان شم. همه آدمای خدمت کارگر حفیظ از جان. یاد دوست دارم. میگم از کار همچنان. نمانی. همچنان برو قربان حفیظ شم. جان. با امان خدا خدا. نگهدار. این بیادر منتظر ما سلام علیکم. استاد است. ساعت دارین انشالله یارم ببینید. بخیر خوب هستین هستید؟ انشالله. خیرتی است؟ سلام جانک تا زنده دورت. باشین. و همینجا تیر میشدم دیدم شما را استاد کردم محترم. بیننده تان هستین. موتر از شماست. بله موتر از ماست. دیگه میبینیم برنامه‌تون. سلامت باشین. داخل می باشین بیرون. در بیرون در آلمان هم بود. خب از آلمان آمدین. بله. یعنی تو روز نیست که ما در گزارش هایی که دارم یک نفر دو نفر از بیرون نیایه بله. که من مصاحبه نکنه. یعنی که میای با ما سر میخورن. بسیار گپای خوب میگن. نامتون چی است؟ حکمت الله. حکمت جان. چند سال بعد آمدین از جرمنی؟ ما خو هر ساله میایم. خب همه ساله می. یک 3 سال بعد 4 سال بعد یا همه ساله نظر به این که چی گپ است اینجا ضرورت است. نظر و کارهای شخصی. بله انشاءالله. بشک. چه خوب یک خامک دوزیان پوشیده نام خدا. البته این یا اوجا نیست دیگه همیشه که میایی گفته همو مردما یک مزه میکنی پیرانتمان وطنی. بله یا چیزای وطنی را خوشم دارم زیاد نمت پیور وطنی. بشک. چطور گپاز در آلمان وضعیت افغانای ما آرام هستن؟ یک چند وقت پیش شنیده بودم گفتن قیمتی است یک ذره. قیمتی خو هست که قیمتی اینجا زیاد شده از خاطر مالیات گپام قیمتی زیاد شده. اما در مجموع و حالت مردم خوب است که یعنی کدام تشویش و دیگه ندارن. بعضی ها مثال اینجا میگن که ما را از آلمان دیپورت میکنه یا مشکلات میگن که اصلا ما برنامه شما را میدیدیم بعضی ها ما از آلمان دیپورت شدیم و دیگه یوتیوبرها را که اصلا در آلمان دیپورتی تال نیست که کسر را اخراج کنه از آلمان. یعنی از آلمان دیپورت نکردن ما رو دیپورت کردن ما را اخراج کردن از اینجا و دیگه کلش چیزای حقیقی نبوده. برنامه شما را خو هر روز هر شب هر طرف که بودین خیر ببینیم با کودک ها مهربانی با کلانا احترام میکنین. اینمی افتخار ماست. بسیار تشکر. وظیفه ما. دیدم شما را اصل طرف سعی داشتم. خدایی چشم خورده گفتم حتما باید تمیری سعی. یعنی اینی بر ما کلان عزت است، کلان اعتماد است، ارزش است. ما افتخار میکنیم که یک افغان حداقل پیش ما میاد یک سلام علیکی میکنه. این برای ما کلان گپ از بیادر. اگر در آلمان هم باشی یا در اینجا باشی افغان هستی. زنده باشین سلامت باشین. برای ما افتخار است که جوانای مثل شماست برای ما الگوست. زنده باشین. یک طرف وظیفه ما گزارش میسازیم از طرف دیگه اینو میبینی که هفته و چقدر داغ است. بله من خودم اینو بی از این شال شاید امیال ایسی موترت هم روشن 100%. مگه ما هیچ ایسی هم نداریم. زنده باشین شما را خداوند همیشه جور داشته باشه صحت باشین جوان بمانید. حالا خود وطن هستی بیا بریم یک چای یک نان یک خیر یک هیچ چیز نشه یک شوله میتیم. میمان ما شین شما با دوستا با دیگه. خدا با عزت باشی. بسیار تشکر. بسیار تشکر. یک قطعه عکس کردم. میگیریم یک سلفی میگیریم. یادگار باشه. بسیار تشکر. با عزت باشی. خوش باشی. خداحافظ. باز بعداً میایم. خیر. میگه یک اون شکر جور کردیم. خیر است. خیر. ولی نه. دیره مننه. بسیار تشکر. خیلی علاقمند هستم. باید که تیما باید یک عکس تایت بگیری. تایت نه این رایت میگیره. باید یک عکس که تیما بگیری. یک تا تایت میگیریم 10 تا رایت. باید لایک میکنم. والا این گپ که از دیگه. این میشه ما استاد هستم این یک ساعت در خدمتت بگو چی کنم. از کجا آمدی؟ از قلعه احمد خان آمدیم سر تپه کار. قلعه احمد خان هستی؟ نه ولی از دروازه لوریستم. از دروازه لوریستی؟ بچای کاکا بچای خرابات. نه خاک پای عالم است. او خرابات بگو بدر ما کل ما خرابات. نه خرابات نیستیم خاک پای عالم است. نه همی که یک آدم یک گلاس چای هم دادی اونمو خرابات است بچش. من انرژی میتم تک کباب و من نمیخوام قابل ما ایگا پونه من انرژی میتم برای قربان سرت. حالا در گرمی کجا میره او بدر؟ ما دمی ایران. کاربار از دیگه از ما اینم خب کارباره. آنلاین کار میکنم. چی کارباره؟ اگه مواد خوراکی ایگا با ما کنیم کنه فروشی آب و مدیکالش از خودمون. بشک. بگی عکس بگی. اما تو یک عکس مقبول بگی که گفتی که تا عکس بگی یک تا نه 10 تا. سلفی میگیری؟ سلام
بیادر؟ سلام خیر خیرت جان قن جان بخیر خیرتی است سلام صحتمند علیک. چی حال داری بیادر بخیر هستی چی حال داری؟ خیرتی است شکر فضل خدا راستی هم تو چطور گپ میزنی که بگو هیچ گاله را گپ کنیم نباشه آقا دیگه که وقت یک دقیقه چی حال داری جور هستیم چلا کلگی جور است بخیر هستی اندی والا صحتمند هستی بگو همین نامت هم که فضل خدا. بشناسی اسمم میرویس است بازار میرویس جان خربوزه فروش خربوزه فروش سنگ خانه شور بازار است شور بازار جان دیگه والله از این مردمای کابل قدیم است والا ما تو خب معلوم میشه کاکاو خراب آش که یک ذره خربوزه لطف کنیم براتون پارت ما بیادر که دیگه خربوزه هم بته میخوریم مشکل نیست دینا سو بیادر دیگه که باز نگویی که بیادر ایسا که پیش میرویس رفتیم یک ذره خربوزه هم برای ما لطف نکرد لطف نکرد از همون خربوزه از همون خربوزایی که اینه من میفهمی خباز دیگه از دیگه نه بابا برو دیگه تو حالا دیگه که پیش ما اومدی دیگه میمون هستی یک خربوزه صحیح را بخو بیادر خدا کمت نکنه خبر داری که امروز چقدر گرمی است والا گرمی خو زیاد بفهمی 36 درجه است والا امروز دل ما دسته که گرمی دل ما زوف کرد دل ما بود که می کراشی را قلف کنیم موتورسیکل بگیریم بریم طرف قرقه اگان او بازی کتندی والا باز گفتیم بیا دیگه بیادری سه کنه نمیشه کال کارم نکنی از کار غریبی میمونی گمش کو اینه میره کم کارا سر ما تو نمیره هیچ هم یک چکر روان می پیسه را گیر وای سر دیگه کالو جبر امشب برو قماندان بیادر مناسبات تو خراب میشه نمیشه تو همیگه بس همیگه نوج جان سپر میری پیش قماندان چه رقم است حالا که میری بیادری سه که تو تفخش میری که بیادری سه که وقت جای تای سر تخت پاچایی است روزی که چیزو نبری بیادری سه که پاشو میگه کی اومده والا که کس ارزش بده خدا کمت نکنه بیا یا اینه آقا خربوزه بخورین یک ذره خربوزه نوش جان کنین زیاد تشکر امروز زیاد مردم خورد یا دیگر روزا والا دیگه روزا فی جان دیگه خربوزه است خوب شیرین خربوزه است فکر کنم نه میایم مردم میخوره خب باز حالا یک ذره گرمی زگه چاش است کلاگیره بیادر گرمی است ما هفته زده دیگه می دیگر که یک ذره یک سایه شام شه باز دیگه مردم تیره بیر شه باز مر یک پاو مر دو پاو دیگه واسه چیز میشه یک چیزا که میشه فی یعنی جان خلاصه گپ در آخر گپ در اینجا به نتیجه میرسیم که بیادر خدا شعور بده به خاطر زندگی والا میتیم دیگه کناتی خو نمیشه دیگه کناتی نمیشه 100% دیگه مگم شعور بده صحیح شعور بده به خدا میرهان است نه که گفتم تو یک دستای تا شعور بده سم صحیح زیاد سم صحیح گفت میدان اگر قربانت فی جان خان قربانت بخیر باشین حالی پاو چند دو بده حالا دیگه پاو داره پاس بیادر دیگه حالا پاو داره پاو داره بده حالا دیگه کس نمی دیگه میشه از طرف من میمون سر کس که میخوره بگی یک ده پاو خمم جواب است بخور ما بگی دیگه بخور هر کس که میخوره بخوره بیا حالا سگ سایل داره خوردگر نه بابا خوردگر نیست غیر موتو نوش بچه جان میشه حالا این بچگاه که من صاف چرا میاری؟ والا این خو میاد دیگه اگان پوچاقا را جمع میکنم اگان زراو میاره دیگه اگان چای که دل ما میخواه میاره دیگه رخصتی مکتب است البته حالا رخصتی مکتب است ساده که باز دیگه نه روزای مکتب نمیری مکتب روزای مکتب نه فی جان خدا خیرت بده بسیار تشکر ما قربانت. رفتم از پیشت برو بانگا که کدام چای خربوزه خود دیگه یک چای هم میدادیم تو بده قربانت فی خدا جان کم نکنه با امان خدا رفتیم خدا بگی او بهتر بگی چه شد او بدر؟ میگرم این کنه فروشی ها جمع میشه بیا اینا مال برات میگم خبره چی حال داری؟ صحت خوب است بخیر است سلام علیکم ها؟ یکم پیش بیاد هفته بیا که اون اوجه باز در پیشت میایید نگه ما از ما سلام خوب استی بخیر است یالا جور است شما خوب استی بیشی آردم به چوکی اصل بیشی کیف تو کدی شاه زده والا است خدا سعی کنید در این سایه چطور کنیم غریبی زگه دیگه دفته باش که بو از دل ما بی دفته مریض میشیم دفته بریم مریض میشی ما نمیشیم مریض میشیم تو تواناییش داری نداره حالا تو چی خوردی صبح؟ صبح نمی نان و چای میخوریم چی کنیم دیگه چی هست؟ نان و چای یعنی میخوریم بیادر چی خورده صبح؟ ما پاچه پاچه؟ والا بابا چه دهی گرمی حالا تو عملت از پاچه خوردن یا شوقی میخوری؟ نه عملت است؟ والا اینی خطرناک او بدر ما نان و چای خوردن نمیتونی این پاچه را خوردن بفهمی که سنگ زغال است از این خبر داری؟ امیال چطور هستی؟ امیال خوب است خوب صحیح؟ نه فکر نمیکنم نه امیال گرمی زده تاثیرات پاچه است حالا امیال برف میباره یا باران؟ نه برف؟ نه خلاص دیگه این خب حال از این معلوم شد که
راست میگه. زور پاچه است. زور پاچه است. خیلی خودت میسی بیا تصویره که خوب بیا. استاد رحیم کونفروش. چند سال از کونفروشی؟ 3 سال است. ازمش تغییر نظام دیگه. تغییر نظام. خوبه در. حالا تا چه وقت کونفروشی مدام ایران هستم؟ تا که کار به ما سر بگیره. با کی کار سر بگیره؟ با کسی که مال خانهش میره به شما مفروشه یا شما؟ هر وقت که مال خلاص شد مثلا کلاگ در آرامی شد مال خود از مجبوری نفروشه که ما از مجبوری نخریم نفروشیم که کار خلاص شد باز در که در کار شد باز وقت کونفروشی هم بند میشه. یعنی که منتظر هستی که هیچ چیز در این کونفروشی ها نمانه باز وقت کونفروشی خلاص میشه؟ خلاص میشه کسی نره جای. ما خو فکر نمیکنم. کشور که کسی نره مال خانه خود نفروشه کونفروشی وجود نداره. این امکان نداره. از ما شما هر روز در فروش است. اما ترس اگر با اینکه بشینه که مثلا کسی به فروختن نمیاره مال خانه را این امکان نداره. به خاطر از که در جای ما شما زندگی میکنیم که همیشه آواره بودیم آواره هستیم و آواره خواهد بودیم. امید به پروردگار داره. پروردگار داریم. حالا ببینین همین کونفروشی تا جایی که ما میفهمم تجربه گرفتیم در طول همین 3 ماه 4 ماهی که شاگرد کونفروش شدیم. کونفروش نیستم تجربه ندارم. همین خریدش هم رنج آور است درد داره و فروشش هم رنج آور است که میفروشی. اشخاصی که میفروشن برات میگه که مجبوری یا از وطن فرار میکنم جای زندگی نیست برم یا یک لقمه نان ندارم آرد ندارم روغن ندارم. وقتی که آرد و روغن نداشته باشم ما روی دوشک قالنچوی چی ضرورت دارم؟ نه میفروشم اما فیس اولاد خدا یا غذای خانواده خدا آماده میسازم. خب این رو خب به جگرخونی خریدی رنجاور بود برات نه؟ و کسی که میخره چی میگه؟ ما از ایران آمدیم از پاکستان آمدیم بیچاره هستم. اینمو تو 5 ساله 10 ساله 20 ساله زندگی خود از دست دادیم به خاک یکسان کردیم آمدیم حالا هیچ چیز ندارم. حالا مجبور در وطن خود پیش از سیال و قوم و خویش خود ما اینجا زندگی میکنم باید یک چیز داشته باشیم که زیر پای خود آباد بکنم. و واسهشون نمیرسه که بخرن. این فروشش هم رنج آور است. دو سرش غم داره؟ دید هم در فروش این مردم رنج میبرن. و در جایش این میره تا حال ما تثبیت کردن نتونستیم. ما شخصا خودم نفهمیدیم که جای است کی است؟ از دولت است؟ از ملت است؟ از کی است؟ پیاده رو ما فکر میکنیم پیاده رو خو از مردم عوام است از مردم خود ما شماست که استفاده بکنیم. پیاده رو برای کونفروش کرا میتن و اینجا خط صف کشیده از اینجا پیش نرو مالیه میتن تکس میتن جواز دارن در پیاده رو. یعنی هر سرش غم است رنج است. دی تو چی گفتنی دادی؟ من رفتم بابان خدا بیشی چاشته مونه ماشو والا یک خواهش از شما رسانه ها دل یک رقم در میته اما آتش شدگام شولور میسازه. و یک چیز دیگر هم خیره بعض مزرعه اگر دلتشان میکنین بکنین. در هر حکومتی که میایم ما شما متضرر هستیم درد میبینیم رنج میکشیم. علت اساسیش چی هست؟ میره شما خب با سواد هستین ما خب بی سواد هستیم. اشخاص داریم ما شما که 20 سال 25 سال 30 سال در درس و تعلیم گذاشتنده. یعنی چه قسم یک بازی بکنه که این وطن بسازه. هر دولتی که آمد نظام ساخت معرف ساخت ولی یک کار نکرد. البته نظر شخصی من است که آدم نظام اول نسازه معرف اول نسازه مردم خدا بسازه. وقتی که مردم ساخت باز بعد از اون نظام بسازه معرف هم بسازه همه چیزا بسازه پورا مردم نگاه کرده بتون. حالا ما شما نظام خدا ساختیم معرف خدا ساختیم ولی هر حکومت که آمد اون معرف از بین بود اون نظام از بین بود دوباره یک نظام دیگه تشکیل داد چیزی که سرمایه ماست نمیاد تا بالا شده. من 34 ساله میشم در این وقتا 33 34 ساله گمش که از بس که همین روزگار بربار داد من چرا نه والله ببلا که تا هنوز هم ما پیدا نکردیم از است همین روزگار که چند ساله هستم. یکی دوم ما هم دمی فکر هستیم که چه وقت بخیر همین ما فکس میشیم. بله جان چه وقت وطن جور میشه دمی فکر است. یعنی دمی فکر دمی سن خوردم میگم که یعنی تا چه وقت مثلا شاید بعد از ما شود دیگه. بیا خدا مهربانه. خدا مهربان بشه. این خب اینمی خلاص وطن جور میشه.
جان نطاقا خلاص وطن جور بشه. یعنی هدف از خلاص شدن ما یعنی چی؟ هدف ما نباشیم در این ملک، یعنی کدام کس ما را ما فرار کنیم؟ نه فرار کنیم یا یکی بیادر کلمه ما را بخوانیم چه رقم؟ نه یا نمیگم چیه همین نطاق هر جای ناق سعید بیا اینا رو من مجبور هستم قناعت بدم سعید حال خود توی گپ گفت حالا میده که گفت هرچی همون کاکانه همین در تلویزیون هم نشر شد با میره کی عملی میکنن یک چیز دیگه است نماز میخوانیم نه مسلمان نیست نه نماز خو میخوانی چند وقت میخوانی 5 وقت میخوانی نه خیرت نماز 5 وقت کل ما شما میخوانیم 5 نخوانیم 4 میخوانیم 3 کل یعنی فکس نیست یک لحظه خیر اوسط این حال گپ دیست تو چی میفهمی که می نماز تو قبول میشه نمیشه بوده خداوند میفهمه خدا خودش میفهمه ما تو وظیفه ما را انجام این حال ما وظیفه ما انجام بتم نتم یعنی امید دارم ما بیایم گپ شما را بگویم پرسان در دل ما را کی برسونه خیلی ببینید این تلویزیون نباشه ما شما از دنیا چه خبر میشه حالا دنیا را چه کنی که وطن خودت جور نباشه از این وطن خودت خبر میشی که چقدر کمک شد چقدر نشد اگه می تلویزیون نباشه همین خبرها از این دیگه از این نمیاد که نباشه خبرها نیست این اختایید خیره علی ما بیخی هیچ اما ما خودت که میری اونم تو روزم فکر کو سر تاریک است این یعنی بس عزیز آفرینش که سوال کرد راست میگم چی فایده ولی ما شما گفتن خدا میگه ما شما نماز خدا میخوانیم این که قبول میشه نمیشه پروردگار میفهمه ما و شما وظیفه خود انجام میدیم گپ خدا میگیم که اینی درست است اینی درست نیست تو نظر خدا داری من نظر خدا دارم کاکایم والله و بالله کاکایم عجب گپای گفت من بیشتر دیدی که تو گپای گفت که بسیار پخته و محکم و خیلی خوشم آمد این در جای بیایی که کنه فروشی یک آدم غیر کل کوش فکرش سرم کار و بار خودش است میگه بیادر حوصله ندارم ولی چقدر سنگین یک 4 تا گپ خوب زد و گپای تو هم خوبش بود ما تا خدا کنه من قناعت داده باشم صحیح است حالا تلویزیون رسانه مهم است نه ما که تا مایک بیایم گپ بزنیم یا نه نه بدش چی بدت میخواد خدا گرمی ناقرق برید قضاوت باز شما کنیم خیر است خیر این قضاوت باز شما کنیم این قضاوت باز شما کنیم پسان شما رفتی باز با بیفایم کدیشه چاشت است ممکن نان هم نخورده باشی ما هم نان نخوردیم بشینین چاشت میمان ما شد خوش میشیم خوش باشین همیشه هم تو تب خوش باشین من رفتم بخیر باشین خدا کنه که در این گزارش کدام گپ اشتباه من نگفته باشم خدا کنه که این گزارش ما به دل شما بوده باشه گزارش ما از سیراهی چمن حضوری بود تصویرهای دیگه هم در آخر گزارش ببینین خدا کنه که یاد خاطراتتان هم از اینجا تازه شده باشه گپای داشتیم اما هنوز هم کونه فروشی ها کمتر نه زیادتر شده میره تا به خود چهارراهی نجات که او طرف است یک قسمت که در اینجا مانده بین امی سیراهی دان چمن و چهارراهی منار نجات او را در یک گزارش جداگانه برای شما به تصویر خط کشیدم این بود گزارش ویژه ما از کار کردن در هفته گرم و زحمت کشیدن به خاطر روزگار بیاییم به داشته های زندگی خود شکر بکشیم بیاییم به نعمت ها و حکمت هایی که پروردگار بر ما عطا کرده سپاسگزار باشیم و شکر بکشیم کمی کاستی را بخشین تا فردا یک بخش دیگه از کابل خداحافظ